بچه‌ها خیلی خوش اومدید. امروز قراره در مورد حلقه فور در زبان برنامه‌نویسی C++ و C یه بحثی داشته باشیم. اصلا حلقه ها در زبان برنامه‌نویسی چی هستن؟ فلسفه اصلیشون چیه؟ حلقه ها داخل زبان برنامه‌نویسی به ما کمک میکنن که یک دستوری رو به تعداد مشخصی که ما میخوایم تکرارش کنند تا به جوابی که میخوایم برسیم و لزومی نداشته باشه که ما اون دستور رو به تعدادهای خیلی زیادی خودمون تایپش کنیم که احتمال خطای برنامه‌نویسون هم بالا بره. امروز قراره دو بحث رو در مورد حلقه فور داشته باشیم. بحث اول مربوط به حلقه فور به صورت عددی و بحث دوم مربوط به حلقه فور به صورت کاراکتریه. بزن که بریم. بحث اول، حلقه فور به صورت عددی. برای نوشتن حلقه فور باید قالبی رو که دارید مشاهده میکنید همیشه رعایتش کنید. در ادامه باید در بخش اول پرانتز حلقه فورمون یک متغیر آی تعریف کنیم. سپس به اون مقدار بدیم، یعنی مقدار اولیه‌ای که میخوایم حلقه فور ما از اون شروع بشه و تا اون تعداد تکراری که میخوایم ادامه پیدا کنه. در بخش دوم باید شرطی رو بنویسیم که تا زمانی که این شرطمون برقرار باشه حلقه ما هم کار کنه. حالا به عنوان مثال شرط اینجا ما اینه که 100 بار حلقه ما دستورمون رو انجام بده و بعد از اینکه این 100 بار تموم شد حلقه متوقف بشه و به سراغ دیگر کدهای بعد از اون بره. در بخش سومش هم باید مشخص کنیم که مقدار اولیه ما چند تا اضافه و یا حتی کم بشه تا به شرطی گذاشتیم برسه. من اینجا به عنوان مثال گفتم که یکی اضافه بشه، ولی شما میتونید با توجه به کاری که میخواید انجام بدید این رو تغییرش بدید. قسمت آخری که باید بدونید مربوط به دستوریه که میخواید به تعداد مشخصی تکرار بشه و انجام بشه. شما میتونید هر نوع دستوری رو به جای متن زردی که نوشتیم قرار بدید. ما در این حلقه از کاربرمون میخوایم که 100 عدد رو وارد کنه. در ابتدا متغیری به نام آ رو تعریف میکنیم و سپس هر عددی رو که از کاربرمون دریافت میکنیم و داخل متغیر آ ذخیره میکنیم. رسیدیم به بحث آخرمون، یعنی نوشتن حلقه فور به صورت کاراکتر. تنها فرقش با بحث اولمون اینه که متغیر آیمون رو از جنس اینتیجر دیگه تعریف نمی‌کنیم، بلکه از جنس کاراکتر تعریفش می‌کنیم و برای مقدار دهی اولیش هم از کاراکتر استفاده می‌کنیم. همونطور که میدونید برای اینکه کامپایلر متوجه بشه این حرفی که نوشتیم کاراکتره باید داخل سینگل کوتیشن قرارش بدیم. ما اینجا قراره که با استفاده از حلقه فور حروف A تا Z رو چاپش کنیم. فقط کافیه مقدار اولیه آی رو کاراکتر A تعریف کنیم و شرط رو بذاریم آی کوچکتر یا مساوی Z و یکی هم به کاراکتر آیمون اضافه بشه. و اینطوریه که حروف الفبای انگلیسی رو برامون به ترتیب چاپ بکنه. تا اینجا 0 تا 100 حلقه فور در زبان C و C++ رو یاد گرفتید. پیشنهاد من اینه بعد این ویدیو حتما مثالهای خیلی زیادی رو حل کنید تا دستتون بیاد اصلا حلقه فور چیه و کجاها استفاده میشه و خیلی خوشحال میشم اون دکمه لایک رو بزنی و فالو و سابسکرایب حتما یادت نره. داخل کامنت ها هم نظرتو بهم بگو. خیلی دوستتون دارم. فعلا.